حلوای سوهان یک حلوای خیلی خیلی خوشمزه و متفاوت. سلام، سارا هستم با آموزش حلوای سوهان در خدمتتونم. بریم با هم دیگه ببینیم چطور. رو ما تا جایی انجام میدیم، یعنی تا جایی من اینو سرخش میکنم که به رنگ دلخواه سوهانی برسه. حالا که به این حالت در اومد، من یه مقداری که کره رو نگه داشتم بهش اضافه میکنم و باز یک مقدار دیگه
انجام میدم و حلوای من شروع میکنه به پس دادن روغن. خب حلوای ما آماده شد. من با ماسوره حالت گل رز در آوردم، با نارگیل هم تزیینش کردم و خلال پسته. الان بریم ببینیم که چه طعمی شده. خیلی خوشمزه است. عالی عالی عالی. حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، لایک کنید. از طریق دایرکت ها هم جوابگوی همه سوالاتتون هستم. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.